أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتيت إليك يا یک مقام دارند از زنی غرغر بروید زن که استادش غر است. مادری که برای خودش حیا ندارد، مادری که برای خودش شرم چی بودنش نمیداند، مادری برای خودش سطر نمیداند و هیچگاه برای شما دختری با حیا تربیت نمیکنه، برای شما فرزندی با آداب تربیت نمیکنه. بنابر رسول اکرم به جوانهای امتشان ترغیب کرده گفتند علیکم بذات الدین و فی روایت فاظفر بذات الدین تریبت یدا. من به شما بچه های جوان تاکید میکنم، بچه های خوش زنگیر تاکید میکنم، خواه آینده فرزنداتون با آداب شود، با حیا شود، خواه که زنهاتون براتون وفادار و با آداب شود. دخترای با حیا و با عفت بزنی گیرید، دخترایی که سری لوج میگردن کرتی آستین کلته میپنن اونها رو بزنی نگیرید، برای که باید نمیتوند برای فرزندی آینده شما مادر شده. این امر خدا هست، میشود امر رئیس جمهور کسی اجرا نکند. چگونه ما امر خدا رو نمیتونیم اجرا نمیکنیم؟ فقط در پیشگاه خدا چی جواب میدید؟ پدرای از شما فقط چی جواب میدید؟ خداوند به خاطر یک زن 4 مرد فقط عذاب میکند. حضرت امام حفص کبیری بخاری میگه یکی پدرش، یکی شوهرش، یکی برادرش، یکی فرزندش. بنابراین بچه های خوشرو برای زناتان شما جواب رفته. امروز زنها در سری لوج میگردد، کرتی آستین کلته میپوشد، پیشی برش لوج در کوچه میگردد، شما برای را فقط جواب میدید. وای زنی مسلمان است، وای اروپایی نیست، وای مسیحی نیست، وای مسلمان است. و این مسلمان گفته فقط چی لازم میکنه؟ مگر این مسلمان است؟ در بدن لباس دارد، پیغمبر خدا گفتند اما لباس رال خودش اجرا نمیکند، وظیفهش به جا نمیبیارد، یعنی بدنش نمیپوشاند، بدنش همش میتابد. مائلاتون، این زنها گفتن از شریعت دور شده هستند، از اخلاق جدا شدگی هستند. ممیلاتون، دیگرها هم از اخلاق دور کننده هستند. موهای سراشان در گیردی سرشان کلوله کردگی. این پیغمبر بری خدا 1400 سال پیش گفت تا وقت این زنها نبودن، موی سراشان بلند برداشتگی مثل کوفان شطور سری لوج میگردن. حضرت چی گفتن؟ لا یدخلن الجنت، این زنها بهشت نمیدرایند و لا یذقن نعیمها، بوی بهشت نمیدرایند. در روایت دیگر حضرت العنوهن فانهن ملعونات، این تو زنهای بی حیا و بی حجاب لعنت کنه، زیرا کنها لعنت کرده شده است. آخه پدرای عزیز، شوهرای عزیز، آخر شما در لعنت خدا گرفتار وقتی که دختراتون اینطور میگردن. نگوید زبان هم هست، زبان هیچی نیست است. زبان ما و شما تغییر بدیم، مدنیت ما و شما میبراریم. انسان است مدنیت ساز، انسان است تغییر دهنده زمان. وقتی که من تو دخترام با رویمال کوچکی برآوردیم، دیگه هم دخترش با رویمال برای میشود چیه همه رویمال پو. مگر دختری تاجیک با رویمال نمیتواند مادر خواهر شفقت شود؟ مگر دختری تاجیک با رویمال نمیتواند در بازار شین سودا کند؟ مگر دختری تاجیک با رویمال نمیتواند در دکان شین سودا کند؟ مگر برای همین شرط است که آستینش تا آرینج بردن دو سری لش کند؟ اولش عیبای شما پدراست که پروا نداره. لباس شما میخرید، 100 سامون و 200 دلار لباس میبیارید، دست دختر چطور میدید؟ او چگونه لباس میدوزد نمیپرسه که بچه به چون این تو دختی؟ تو مسلمانی، تو رو من مسلمان تربیت کردی، این لباسی تو لباسی کافران، شما این تو پوشیدش دادی، یک بار نمیگویید. حالا قرآن و پروردگار به زنهای مسلمان و به مردها و به پدرها خطاب میکند یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. این امر خدا هست، این امر رئیس جمهور نیست. امر فرمان جمهور برات خوابتان نمیبرد، برای اجرا کردنش خانه به خانه میدوید. شما برای فرمان خدا را اجرا کردن حرکت نمیکنید. رئیس جمهور از کار میگیره تا خلاص، اما خدای رئیس جمهور فلجت میکند، فقط در قبر عذابت میکند، فقط در حبسخانه دوزخش ابدی میسوزاند. این فقط از کار میگیرد. اگر 50 سال گیرد رنگی غفار صدا 20 سال سوزون میکنه، تمام دیگه این کار زاهد نمیکند. لیکن انشالله اینم نمیکند، اینم مسلمان است. چون ما و شما فرمان خدا رو به جا نمیبریم. خیال میکنه که دنیا هم تو میگذرد میره، خیال میکنه که هیچ مسئولیت نیست. نه عزیزان من، این خطا هست. فقط شما در کرسی جنایت یک همه ما میشینیم،
خداوند از این حیات ما، از این آیله ما، از بچه دخترامون از ما میپرسد. بنابر خدا به پیغمبرش گفت که یا ایها النبی، ای پیغمبر بزرگوار، قل لازواجک و بناتک، به زنهات بگو، به دخترات بگو، و نساء المؤمنین، به زنهایی که مسلمان هستند و دخترایی که دعوای مسلمانی بکنن به اونها بگو یدنین علیهن من جلابیبهن، وقتی که به کوچه میبرایند بر بدن خود یک لباس پرتایند که بدن اونها را از چشم مردم پنهان کنند. با اسلام هیچگاه زن مجبوری به خانشین نمیکند. اسلام طرفدار است که دخترای ما خوانند، کار کنند، صاحب کسب و هنر شوند، لیکن با آداب اسلامی. ما باشه هیچ چیز نداره، 100 سال از اروپا کفا مونده، محتاج اروپایی هستیم، اما در بد اخلاقی از ما پیش رفتیم. اگر دختران در پیشگاه خدا بالای شما دعوا میکنن که خدایا اول پدر و مادر من عذاب کن، که این پدر و مادر یک بار منو نگو که بچه به تو مسلمان روی مال بند، یک بار نگو بچه به تو مسلمانی کرتی آستیندار پوش نگو. بنابراین فتوای من است و فتوای انشاءالله هر عالم با تقواست. هر دختر که سری لج میگردد کرتی آستین کلته میپوشد و این نکاحش درست نیست. پدر و مادران عزیز و یار زکس کنه مانند امار و صابرین آنی شوهرش بره تیتان و یار نکاح نکنه. نکاح برای دو مسلمان درست میشود. خداوند در قرآن نکاح امر میکنه فانکحوا ما طاب لکم من النساء، برای مردی مسلمان و زنی مسلمان.